صیحه آسمانی به معنای بانگ یا فریادی آسمانی است. بنا به روایات این نشانه در سحرگاه روز 23 ماه رمضان سال ظهور منجی رخ می‌دهد. اگر می‌خواهید راجع به این صدای ترسناک که مرده ها را از قبر بیرون می‌کشد بیشتر بدانید، تا آخر این ویدیو و در مسیر دانایی با من همراه باشید. ندای آسمانی به گوش همه مردم جهان می‌رسد. این صدای بلند صدای جبرئیل است و همه مردم آن را به زبان خودشان میشنوند. از شرق تا غرب شنیده می شود. زمانی که شرق و غرب در اختلاف شدیدی هستند به خاطر ترسی که از این فتنه ها به مردم وارد شده است، مردم روزگار سختی را می گذرانند. اکثر زنان و مردان دچار سرگردانی و ناامیدی شده‌اند. وضعیت مردم در آن زمان این گونه است که سر دادن ندای آسمانی را از سالهای دور و دراز انتظار می کشیدند. کسی که این ندا را می دهد جبرئیل است که محتوای سخن او در روایات به طور مختلف ذکر شده است، اما تمام آثار آن یکی است. وقتی مردم این ندا را می شنوند، فرد خوابیده بیدار و ایستاده می نشیند. به گفته علی علیه السلام از دور و نزدیک به یک صورت شنیده می شود. میگویند جبرئیل بر سنگی بر بیت المقدس نازل می شود و این ندا را سر می دهد. هر کس آن را به زبان مادریش می شنود. شور و شعفی دل انسان را فرا می گیرد و تا آنجا که سرور و شادی داخل قبر پاکان از دنیا رفته می شود. هنوز مردم در بهت و حیرت و ناباوری و شور و شعف به سر می برند که ناگهان هنگام غروب خورشید ندای دیگر شنیده می شود که ای مردم، پروردگار شما از سرزمین خشکی از فلسطین آمده است، پس با او بیعت کنید تا هدایت شوید و مخالفتی نکنید. این صدا به حقانیت عثمان گواهی می دهد و مردم را به سمت او می خواند. گفته شده عثمان همان عثمان صفیانی است و شیطان برای گمراهی مردم و ایجاد شک در دلها بانگ خواهد داد، زیرا با شنیدن صیحه آسمانی دلهای مؤمنان به اطمینان قلبی رسیده و از چنگ شیطان خواهد گریخت. صیحه آسمانی خوابها را بیدار و بیدارها را به بیرون خواهد کشید. بر دلهای مؤمنان رحمت و برای کافران عذاب خواهد بود. وقتی کسی ندا را می شنود همانند کسی است که مرغی بر سرش دارد، بی حرکت می ایستد و بعد از شنیدن بانگ دوم در هنگام غروب خورشید شک جهان را فرا می گیرد و صدای جبرئیل از آسمان و صدای ابلیس از زمین است. پس از صدای اول پیروی کنید و از صدای دوم دوری که گول نخورید. تنها خداست که به سوی حق هدایت می کند هر موجودی را به سوی مقصد طبیعی خیش، هر قابل ارشادی را به سوی هدف صالح خود. پس آن کس که به سوی حق هدایت می کند سزاوار پیروی است. در این زمان است که دو جبهه حق و باطل علنا رو در روی هم در مقابل هم قرار گرفته و وعده پیروزی مستضعفان بر مستکبران محقق می گردد.